درود بچه‌ها. تو کانال نوالیسم مدرن، عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه‌های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. بله دوستان گرامی، تو این ویدیو همونطور که قولشو داده بودیم قراره که مبحث بیعملی رو با ارائه مثال بیشتر باز کنیم واسهتون. یکی دیگه از بارزترین آثار و علائم تقویت اراده با بیعملی اینه که پیوندگاه شما به سوی موضع بی‌ترحم سر میخوره و فرضاً دیگه انجام یا عدم انجام کارها براتون اهمیت پیدا نمیکنه. تو مهم اراده است دیگه. از مرتبه به بعد نتیجه میگیرید که فقط و فقط تنها چیزی که مهمه اینه که اراده من کوک باشه، پرتوفای اراده من تیز باشه. در این صورت هر وقت در هر سطح انرژی که باشم ارادم میچربه، غمگین باشم بلافاصله دکمه رو میزنم، انگار یک کلیدی هست میزنم، سوئیچ میکنم میرم رو شادی، یا چه میدونم در هر بنبستی که گیر کردم اون شاسی رو میزنم ازش عبور میکنم. توجه میکنید یه چیز مهمتری وجود نداره دیگه. اینه که مهم اراده است و اونم باید در اوج قدرتش با همین بیعملی حفظ بشه. این باعث میشه پیوندگاه من به یک موضع بهینه حرکت میکنه، اون موضع بی‌ترحم و سر میخوره به این سطح. اینم یکی از نتایج تمرین مداوم بیعملی. فرضاً برای کسی که درگیر مسائل جنسی شده و شدیداً دچار اعتیاد جنسی، فرضاً بدون دیگه اعتیاد عادت گفتیم از فرمان ذهن میاد. برای چنین شخصی پس از مدتی که با بیعملی‌هاش خواست جنسیش رو تا هر زمان که بخواد به تعبیق میندازه، دیگه از مرتبه‌ای به بعد براش دیگه فرقی نمیکنه که تخیه داشته باشه یا نداشته باشه، دیگه بهش فکر نمیکنه، همش به ارادهش برمیگرده. به خصوص باز دوباره میگم، به خصوص برای سالکی که به کاربرد انرژیش دست پیدا کرده باشه، همونطور که کارلوس کاستاندا توضیح میده دیگه اصلا مهم نیست از مرتبه بعد دیگه هر کاری میکنی بکن، مهم اون سطح انرژیته که حفظ کنی. مهم اینجایی که داریم میگیم، مهم اون مرکز ارادتی که در اوج اقتدار خودش باشه. دیگه گفتگوی درونی نداره طرف، یارو تونال درونیش رو در رابطه با اون موضوع به تمامی سازماندهی کرده، گفتگوی درونی رو خاموش کرده، درگیری ذهنی نداره و این نوعی بی‌ترحمیه بچه‌ها. یعنی هیچ احساسی نداری دیگه نسبت به اون عمل. دقت می‌کنی نوعی بی‌ترحمیه. بچه‌ها اساساً همین درگیری‌های درونی و بازی‌های ذهنی هستن که انرژی خاری می‌کنن و پیوندگاه ما رو توی یک موضع کور به دام میندازن و مانع از رسیدن به بی‌ترحمی میشن. بازی‌های ذهنی که انرژی خاری میکنن، اونقدر انرژی خاری میکنن تا جایی که دیگه سوختی براش باقی نمیمونه تا پیوندگاه رو وادار به حرکت کنه. ذهن رو دیگه تا الان باید خوب شناخته باشید دیگه. انتصاب بیگانه یا چیپست پروازگره در کالبد انرژی ما. الگوریتمش هم مبتنی بر تکرار و عادته که مخالفش میشه بیعملی. پس ما با بیعملی ذهن رو خرد میکنیم، در واقع یک فرمان جدید با اراده‌مون صادر میکنیم تا جایگزین فرمان ذهنی و نهایتاً فرمان اوهاب بشه. باشه این مثال بزنم قبل از اینکه به بیعملی‌های مودی بپردازم. کسی که دائما با هر چیزی خشمگین میشه، یا اصلا چه میدونم تیک داره، فرضاً ناخن میجوه، یا تنبل اصلا همش لش میکنه هر جا، اینا تنها چاره و علاج دردشون بیعملیه. در حین اجرای فرمان بیگانه مثلا داره ناخن میجوه یا به محض اینکه داره خشمگین میشه یا لج کرده یه جا افتاده، بایستی در یک لحظه قصد بیعملی بکنه. حالا هر کاری که میخواد بکنه. مثلا طرف در آستانه عصبانیت و خشمگین شدن، باید یک لحظه به هر ترتیب ممکن این رو به یاد داشته باشه که درنگ کنه، یه لحظه خویشتن‌داری کنه و بعد از دست از خارج شه، فرضاً بره توی محیطی فریاد اقتدار بزنه مثلا، یا بلند بلند بخنده. اصلا منتها نکته‌ای که خدمتتون عرض کردم رو به خاطر بیارید، کاملا واقعی باید این کار رو انجام بده و به طور جدی. جنون ارادی اینجا به این شکل خودش رو نشون میده. یه نمونه بیعملیه دیگه. یا مورد بعدی ناخن جویدن بود، من خودم هم درگیرش بودم زمانی. باید برای وقتی که به خاطر میاره، چون از مرتبه‌ای به بعد دیگه طرف نمیفهمه، مثلا ذهنه که فرمان داره میده، این یک ربات ناخن میجویی، لباتو میجویی، فرضاً این تو نیستی که میجویی، این یک موجود غیر ارگانیکی که تو رو تسخیر کرده، دائما داره بهت فرمان میده این کار بکن، حتی آگاه هم نیستی به این قضیه.
باید کم کم به خودت یاد بدی که آگاه بشی در ظرف اجرای خودکار فرمان بیگانه. به محض اینکه آگاه شدی، به خاطر آوردی، باید برای دقایقی عامدانه و آگاهانه متوقف کنی اون عمل ناخن‌جوییدن رو، یا باید به تعویقش بندازی، بگی از الان تا 1 دقیقه میخوام هیچ کاری نکنم، میخوام نجوام. 1 دقیقه رو میکنی 2 دقیقه، 2 دقیقه میشه 10 دقیقه. کم کم دیگه بستگی به قدرت ارادت داره، باید محکش بزنی آروم آروم. یا فرضاً تنبلی که یه جا دراز افتاده، باید یک لحظه با یک پرش آگاهانه بدن اون حالت رو به هم بزنه، اون حالت کس کردن و لش کردن و اینا رو به هم بریده. باید ریتم رو به هم بزنی. گفتیم دیگه فرمول ذهن عادت، اعتیاد، تکراره. شما باید جلوی تکرار رو بگیری به هر ترتیب. با هر بی‌عملی که دوست داری، از هر حقه‌ای که دوست داری میتونی استفاده کنی. باید به همش بزن. درست در لحظه‌ای که قصد میکنی با بی‌عملی در واقع یهو فرضاً از جا بپری، اون مورد تنبلی رو دارم میگم، یه شوک به بدن انرژیت وارد میکنی. یا موقع ناخن‌جوییدن 1 دقیقه به تعویق میندازی، چند دقیقه به تعویق میندازی، میری دستتو مثلا میسایی به دیوار، مثلا میگم، یا چه میدونم میندازی تو جیبت. مثلا من از این تریک استفاده میکردم، دستمو مینداختم تو جیبم، گاهی اوقات همین بی‌عملی هم جواب نمیداد، چسب میزدم. آره گاهی اوقات بی‌عملی ها تا این حد به سمت مضحک شدن پیش میرن. موقع غذا خوردن، بله میتونه باشه، هر چیزی باید یک شوک به بدن انرژیتون وارد کنید. ریتم تکرار ذهن رو باید به هم بریزید به هر ترتیبی که دوست دارید، با هر حقه بی‌عملی که به ذهنتون میرسه. دوره مبانی بهتون گفتم تو این زمینه سالک باید خیلی خلاق باشه، قوه خلاقیتتون رو باید پرورش بدید، که همینم باز نوعی جنبه‌ای از رشد و پرورش اراده میشه. دقت می‌کنیم واضحه دیگه. خلاصه اما و اقسام این بی‌عملی‌ها، اوکی، اون شوکه رو با بی‌عملی وارد می‌کنید و بعد میشه امتداد دادن اون بی‌عملی. از مرتبه‌ای به بعد می‌بینید که حجم گفتگوی درونی کم میشه، فشار پروازگر از روتون برداشته میشه. این که میگه دائما داره فرمان میده لبتو بجو، نمیدونم خشمگین شو فلان، اون این کارو کرد اون کارو کرد، باید بری مثلا یه دونه تو سرش بخوابونی، باید بری داد بزنی فلان، یا همه گفتگوهای درونی. از مرتبه به بعد با بی‌عملی هاتون که امتدادشون میدید کمرنگتر و کمرنگتر میشن، حجم گفتگوهای درونی به 0 میرسه تا دیگه نسبت به اون قضیه‌ای که حساسیت دارید دیگه درگیری ندارید. و این یعنی اینکه پرتوهای اراده شما رشد کرده، دستگم در ارتباط با اون قضیه. در مورد پرخوری چه واقعی بزنیم؟ و جالب اینجاست که پرخوری هم دقیقاً فرمان بیگانه است. ولی خب من هرگز نتونستم پرخوری رو درک کنم. پرخوری یعنی چی؟ مثلا 100% معده پره دیگه، یعنی اگر 100% معده پر باشه بازم میخورین؟ نمیدونم، بعضیا هستن میخورن دیگه. لابد میشه خورد تا خرخره مثلا بخوره آدم، که اونم باز تکراره، هی تکرار فرمان بیگانه است. که تریکی بزنیم، تایم مثلا بگیریم، یا آقا از لحظه‌ای که شروع میکنم به غذا خوردن سر 5 دقیقه دیگه کات کنم، مثلا هر چی که اضافه میاد دیگه لب نزنم، مثلا میشه یه بی‌عملی. دفعه بعد چی میشه؟ میام سرعت خوردنم رو زیاد میکنم، فرمان بیگانه میشه این دیگه. او 5 دقیقه هم داره تمام میشه، بدو مثلا بخور. چیکار میکنی؟ میای تریکت رو آپدیت میکنی، 5 دقیقه رو میکنی 4 دقیقه یا 3 دقیقه فرضاً. البته از اون بر دیوار نیفتی، نخوری اونقدر دگمه بپره گلوت خفه شی بمیری سر سفره، اونطوری هم نباشه. خلاصه میگن خلاق باشید دیگه، با حقه بی‌عملی باید پروازگر رو محاصره کنید. خلاصه هر ایده ای تو بخوای طراحی بکنی، پروازگر رو دستت میزنه، یعنی نسخه تکراریش رو میذاری جلو دستت که خب این کارو بکن. ذهن دیگه هی ذهن استراتژیش رو آپدیت میکنه، تا هم باید بی‌عملی جدید بزنی. اونقدر باید به شکار پروازگر بری تا تسلیم بشه، به زانو در بیاری عادت بیگانه رو. ذهن بیگانه رو باید خوب بپیچونی با قوه خلاقیتت. همین میشه تقویت اراده تو. اراده، میزان اراده یا قوه اراده من در واقع با آستانه تحمل من تعیین میشه، اینکه چقدر بتونم هوسم رو ولعم رو به تعویق بندازم، هر چقدر که من میخوام، هر چقدر که من قصد میکنم. قصدتو فیکس میکنی و اون عمل رو به تعویق میندازی. این یعنی اراده. توجه کردین چی شد؟ بعد میبینی که در موقعیت‌های چالش برانگیز زندگیت که گیر میفتی، اگر این تمرینات رو انجام داده باشی، این مشکلات قبلا هم بودن، قبلا همش بغض باد میکردی ولی الان دیگه خیلی راحت ازشون عبور میکنی.
این یکی از نتایج بارز تقویت ارادت هستش که با بی‌عملی بهش دست پیدا کردی. دیگه ناله نمی‌کنی، مثلا هر مشکلی که به زندگیت رسید سر مسیرت قرار گرفت چسناله نمی‌کنی مثل قبل. برعکس به عنوان یک چالشی جدید میپذیریش، تو هوا میزنی، میکوبی تو صورتش و ازش عبور میکنی. و همین یعنی اقتدار. یک جنگجوی ضعیف رو به یک جنگجوی مقتدر تبدیل میکنه. از کوچکترین عادتهای خودتون رو باید بدین ترتیب کمین و شکاب کنید بچه‌ها، تا بزرگترین عادتهایی که گریبانگیر شما هستش. توجه میکنید؟ بسیار خوب، اینم از این. تو ویدیوی بعدی یه سری مباحث تکمیلی رو در رابطه با بی‌عملی عنوان خواهم کرد تا به بهترین نحو باهاش آشنا بشید. یادتون نره که حتما ویدیوهای دیگه‌مون رو هم تماشا کنید، از جمله ویدیوهای مبانی نوالیسم، آفرینش و نژاد شناسی و غیره. در مسیر هوش باشید.